آموزش ترکیب کیت MDP با محلول تکنسیوم برای اسکن‌های استخوان مرکز پزشکی هسته تشخیصی. MDP یه کیت بازم نان پایروژنه، متیل دیفوسفونیک اسید، 5 میلی گرم ماده مؤثره داره. این هم مثل بقیه کیت ها یخچالیه و در دمای 2 تا 8 درجه باید نگهداریش کنیم. مهمترین موضوعاتی که برای تمام کیت ها باید رعایت بشه برای MDP هم همچنین باید رعایت بشه اینه که پس از میلکینگ 2 ساعت پس از میلکینگ دیگه اگه تکنسیوم در زمان بیشتری باشه نمیشه به این اضافهش کرد و حد اکثر بعد از آماده سازی 6 ساعت بعد از آماده سازی دیگه از این کیت نمیشه استفاده کرد. من این رو آنباکس میکنم که توشو ببینید. من همه این یه بروشور داره با لیبل داره و 5 تا ویال تو این کیت وجود داره که من یکیشو فقط نگه داشتم که بهتون نشون بدم. تمام اطلاعات مربوط به این کیت یا این ویال روی این موجوده، میتونید ببینید. حد اکثر اکتیویتی که میشه بهش اضافه کرد 300 میلی کوریه با حجم 3 تا 5 میلی لیتر و 1 دقیقه بعد از اینکه تکنسیومی که میلکینگ کردیم که لینکش این بالای فیلم هست رو به این اضافه میکنید به حجم 3 تا 5 میلی لیتر و اکتیویته حد اکثر 300 میلی کوری. 1 دقیقه باید تکون داده بشه این ویال تا کاملا این پودر که میبینید که همون 5 میلی گرم ماده مؤثر است در محلول تکنسیوم کاملا حل بشه. بعد از ساخت 45 دقیقه بعد در دمای محیط انکوبه بشه تا قابلیت استفاده برای بیماران رو داشته باشه. واکسی که از صبح تولید شده، من تو کلیپ‌های قبلی آموزشی برای کیت‌های دیگه هم توضیح دادم. شیشه سربیه. میام جلو تا نحوه ترکیب تکنسیوم محلول رو به کیت MDP ببینید. خب ما چون گفتیم بین 3 تا 5 میل باید باشه، از سرنگ 5 استفاده کنیم، از سرنگ 2 دیگه استفاده نمی کنیم. این تکنسیومی که میلکینگ شده و این هم کیت پودری MDP که ما اینجا بین 3 تا 5 میل از این کاملا برمیگردونیم و در اون دایره‌ای که بهتون گفتم، این دایره وسطی که اینجا توی فیلم میبینید، من این نیدلمو فشار میدم، میکشم بین 3 تا 5. من 3 و خورده‌ای کشیدم و این رو در یکی از شیلد هایی که داریم قرار میدم و میبرم برای اندازه‌گیری با دوز کالیبراتور که دقیقاً حد اکثر اکتیویته کیت رو رعایت کرده باشه. من این تکنسیومی رو که آوردم رو اندازه‌گیری میکنم. 158 تقریبا 158 میلی کوری تکنسیوم با نیمه مشخص، زیر 300 تاست و حجمش هم بالای 3 میلی، بنابراین قابل استفاده و قابل افزودن به کیت مد نظر هست. در این شیلد رو میذاریم که پرتوگیری ما کمتر بشه. تکنسیوم مربوطه رو که اندازه‌گیری کردیم رو به کیت اضافه میکنیم. ببینید که خود کیت داره مکش میکنه. در این بسته شده. 1 دقیقه ما اینو تکون میدیم و بعد از 1 دقیقه 45 دقیقه میذاریم تو دمای محیط انکوبه بشه.